ببینید پدر دختر که خارج زندگی میکنه، منم میخوام بله، درست نوید میگه. هم کنار خودش ببره خارج. آره اینجوری بهتره. نه خیر خانده داشت، من همینجا راضیم. با عزتون شب میمون. پسر تو ساکت بشین. تو رو احمق فرض کردن، خودت خبر نداری. چی این چی داره میگه؟ این چه حرفیه که داره مامان میزنه؟ شما آروم باشین، من دارم حرف میزنم. ببینید با نوید حرفامونو زدیم. نوید همینجا میمونه، ما داریم اینو دامادمون میکنیم، این که کم چیزی نیست. موضوع همینجاست آقا رسول. مگه چه عجله داشتین همچین آدمی رو دومادتون قبول کنین آخر؟